در این انتان یا نکته چی دیو عرض بده و عوامو کوی عوام خطاب بس فرد خطاب بزود پنام دیو جهاد بیان ضروری این منظرت منگاش بی ظاهرا غریزه هنر کن پو باقی چم دکتو آقای مجتبی شیرازی زینچک سید شد محاسن سفید بهتر شکل علمایی ما بهتر دموش سید لیکن ایران نظام پنا گڑبڑ یود ایران دوک پمایوم مدوک منین ما لندن سوسه آیت الله خامنه‌ای رسما لعن تانچ اللهم لعن خامنه‌ای زربت تو تونگم من از زربمت مجتبی شیرازی چیک اللهم لعن الخامنه‌ي لعنا وبيلا وعذبه عذابا شديدا أليما واحشره مع قنفذ والشمر نچه ایرانی ساقه یدسنه سلسنه قومی امان ارگالا طلبانی انا این سکسور بسپرو یاسر الحبیب زربت کویتین شیعه روحانی کویت پای ایرانی مدت چی سازز ایرانی نظام پر نکوی سوچ بود سازباز نسون یا ممکن این سرد افراد که چی برابر بانس شور لندن سون کتاب زبریز چنل فز ده چنل اون گنما کلمت حق یراد به الباطل شیعیان تفرقه شاید بی رسما آیت الله بهجت له امام خمینی بزرگان دین کن گنما مسخره باد کلی من لحجه که انتا تونس دکتر آیت الله بهجت فی غیمان و کذرم بكاء في الصلاة هذا البهجة. شايفين فرد واحد هالك قبل كم سنة من يصلي طول الصلاة شنو؟ وصلة نحيب وبكاء. مو هالشكل؟ بالركوع يبكي، بالقيام يبكي، الله أكبر يبكي. سبحان ربي العظيم وبحمده ويبكي يبكي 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 الله أكبر. كل بكاء. يقولون لحيته كانت تبتل من الدموع حصى وحصير المسجد كان يبتل من الدموع فالشكل يعني كأنه هذا تانكي ماء كامل تعرفون هذا التانك ماكو تانك شايفين بهجة من كان يطلع منو شايف تو عربي لهجة كتويكا آيت الله بهجت لمسخرة بكن رهبر لمسخرة بكن دی نظام پیانوک دوک پا منین سنبی چوک زیاد سوک دی نوری کیران پا کوئی کماتیق سونس لندن آیاد افغانی طلبه که چونچه بشوی مدرسه حجتی آدیان آتی طلبه ناما ششین ساق آید مدت چی گرگیاب نکوله کله نظامی که سواد رکچه استاب چانا خدا شاهد من آتز دیلس پو من 101% رهبری که تو گنده الفاظ که تو ذریعه خدا شاهد نتانیان ممینچه حد که حرمت بسید رهبر لکارسی شد آیت الله خویا کارسی شد امام خمینی کارسی شد من یان کوری کنی از کن پوگم ما زره ایرانی حکومت پو ماتیق پا در امریکی سوسید کتابخانه فسید کوری من سازباز अच्छा खासा आतोन करियो अफगानी हुज्जतियां नशरे ये विलायत फ़क़ीह के मानने वाले चाहे वो नजफ़ अशरफ के मराजे हों या क़ौम मुक़द्दसा के मराजे हों ये सब के सब ये दीन से खारिज हैं वो ये कुफ्र है वाज़े तौर पर कुफ्र है विलायत फ़क़ीह वो मैंने अलअनन वाज़े वहाँ पे बात की है और उनको दावत दी है कि अगर तुम मुझसे इख्तिलाफ़ रखते हो तो आकर मुझसे बात करो अभी तक कोई नहीं आया कि भाई आपने ये तकरीर जो की है उसमें आपने तकफ़ीर की है विलायत फ़क़ीह वालों की ये आपकी बात गलत है अभी तक कोई नहीं आया और नहीं आएगा भी नहीं ये याद रखें اسم كسر نبريد من ما راحت مش اسم خصوصا شيخ ناصر الله اكبر اسمش نبرید اسمش رو نبرید که من کاملا دیگه من حالم به هم میخوره متنفرم اسم اینا رو نبرید این برای من نورانیه توی مکارم شیرازی توی یهودی زاده تو چی کاره که بگی این نیست یان طلبه چکچینگا چه دیاس اوصاف بود بنظری دشمنی زرمن عوام صور تنظیم قتی لانکار سنا شیخ رضا زرنچوز کله ان لقب جنتی سو ابتدای زندگی چیه در خان پوناز دیگه زربه چرگوس اری لانکار سپینه محمد رضا زرت
ऐसो जन्नती जाफरी तरबियत तांस درين دي موقع ولاية فقيه مت كتمت بشاهي حكومت بكتيوت بنا شاهية لا ترقيش هجين منا تنازل ترى بوقتين مانا تك ترقيش هجين منجو مانا زبردست چیزر بنا ایران سوپر پاور کلو صغار دما رضاشاس جخبی شاش کلچا سومایا سومایا بس چیزر بنا 1400 سال یانو شیعه چام اچال لوسی گنده 40 سال یانو ما ایران گما زنده بسا یا ایرانی برکل یول گامیان وادو تو غلط پیرا سبز گامیل دا پونشیک افغانستان کوریا هیلین پاکستان کوریا هیلین کارگیل کشمیر گامیان نوها کینت ایران پی یا سومشیخان ولا نوها حضرت عباس دیمت یاری سابقا رضاشی حکومت لسپن بهتر شچت پنسیا رضاشی حکومت بو مثل اصلاح بس کوز باز بچینین رضاشاز وعده تنگا جمهوریت کا زوغ زرنگا شغبستان تنگا یا سومچن شویر زنجانی زره دم زره رضاشاز ناز یا سومچ حکومت بو فهم دموکراسی خوش هجین شاه ولا کچاس کنه پینس زمه ترتیب شوبیر زنجانی زرت رضاشاز رینو چادود بماگون زز دفتر یون کانون لا اما بازال کچاس کو گون بین کانون ازال لجل پین سکو مزز ده خوش ما ینا شوبو کله تنگ درگام نا شوبیر زنجانی کا تو اگر غلط نا یونه چیچ گنده کو تنه دسنه حساب کتاب دو زینا خانات سامسوت پین شراب خانات سامسوت پین زری دون ترخین من زبیری سابقا نا دو ترقیمین دو چو داره انوک داره یوده میسات قاتل زنا ده هجا کما ده ولایت فقیه نظام اسکیل بیانده یوده ترقینا امام جعفر صادق میگه تو جعفر کذاب زری کری خاندان یا نکری میگه دین یا بین سون جو دوز من امام میگه نقص من دیجو میگه چی فرق میکنه ده تو متزره رضاشی داره رضا شاه سلطنت پنج سے جمهوریتی کا بدل ولا قبول باز اما خمینی مدام زیا یا ده میرم چیز به فایده سون نقصان سون یاری سابقا مازره ده متز کدومی سابقا تن نقصان موجوده ما شیعه ده کدوم چوبا فضل جو دنیا تم شایعت مون من نقصان سون اون دنیا شاید بس من اون دیت کن لیام انقلاب سوزن شاید سون دنیا شیعه اون دیت بسم الله تنظر تو جلوس بینمت بینجو دخل تو سانجو شایعه تنظر فالسون تمام تو چونی بکواس داره 40 سال بعد بسم الله دنیا شیعه مت بینزر جن یارس لبنان نگدون گامیان شیعه کن لا ینتا پم تنگ سے پم منجو پم بنیران سونسین والله سونسین من جو دخل ولایت فقیه دی حکومت به ذریعه کا شیعیت لطام سے پھل سونجو تمام وسیلہ کا استعمال دینی میں یہاں ولایت فقیه سر کے التی پلیاس تونچک شعالوها معلوق دے یعنی انقلاب دی گاما پم تاجا نارا تمام سونسین یارس رضا شاه بهتر این منظر بنده کا چھوت این منا سادی لحاظ کا چار وشنا معنی لحاظ کا دین لا معنی ليش المالوز دني ديني ده معنوي لسه ده معنى مجتهدني انا حوزه نغوس بيون سلطوس معنوي شو المالوز باني حوزه تي صامت فاسيق صامت ده حجاب صامت اماما پنستان كان يون تو دغه د علماء صامت امام پټکیزو سلطان یون سن اخر کار دنه نظام په خلاف زندګر دون لچ بغتس ایران یا نشوری عراق افغانی ایران نشوری امریکیانو کویتیو ایران یا نشوری لندن یانو درنگاتی دیو گامازوک واسه جور باسه کیوں منا نکتا چک چک دیادوک دیون گاماس انانیت زرنو کوری کلیب چنگا گنده التا انا زرندو کنتم گاما به سوادی چلو طلبا گاما دی که کندید ها چینسون گاما به سواد کون چه اقرار هم بده یاری حسابی سواد می گاما به سواد زرن کیوں سنا ناز آیت الله خوی کره مکارم ارگب سانس مکارم خزبوگتنو یقین سو دیون گاما دیا اللہ یاریو دیکھو بھائی آیت اللہ مکارم ینتان دیا مقلد دکتو حیف ان کنتی کا بازار لجلوشیا مفیز چنگی مرجع پل توہین بزره درنگن یاری کرگلی انقلابیون خواب غفلت یانو یاد یانس برا چک چک دیو ینتان ایتو جو دیو نیز دیرین مدرسه اسن عشریه دی پاک نا دی قوم نا دی ملت نا دی مخلص نستان سے ادونی فیادین عدد چونید ناز دیا نکمانا بنیادی نکتا چک چک انتی خدمت لعرس باید پی مقصدین عوام دی خوش بکوینستان منانگاتان چوب چه دوگنا من تشویشن فقط خدا شاهد وظیفه شرعیش سزرین نچی زندگی ابتدایی کنه دی راهبر کنه دی نظام پلستاسون سے دیرین سپا نشیعه با عنوان یک شیعه اسن عشری تقویت لامپومت پا تخریب لامپومت پا ندیرین نسمت دیان اگنی جان تان چسبو مال تان چسبو عزت تان چسبو عبرو تان چسبو گاما فخری یک حقیقت ہے یہ فردی انتاز پرا
और यंतम जवाब ताना का तो उसूल चौचिन तरीक़े चौचिन तखरीब शख्सियत मबना तखरीब मौजू मबना मामूली इसमें चिक चिक खिलसा चिक चिक से दे अस्माउल हुस्ना का दर खुद बहरान सांगने मन चौक बस्यों से 20 पेरोज़ स्पिन नंगे चार पिन जो अस्माउल हुस्ना ना मज़हर अस्माउल हुस्ना या फ़र्क दुखे बस जो यरा टांग सिलीप सोंसिना या दलील इतना दिक्कत मज़हर अस्माउल हुस्ना ज़रबर गोशात पिन तो ज़रना दूसरी जामिया बहरान सामी ज़रूरत पिचियो ते लफ्ज़ पे नजर दुक अस्माउल हुस्ना पर मज़हर अस्माउल हुस्ना मज़हर इमाम खुमैनी अस्माउल हुस्ना तना दरेना ना दलील तब से ना ज़्यादा ज़रचिन इमाम खुमैनी मज़हर अस्माउल हुस्ना इन व इमाम खुमैनी हक़ न बातिल मियार इन व इमाम खुमैनी शजरे तय्यबा इन व इमाम खुमैनी कलिमतुल्लाहि हियल उलिया इन